سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین بریم بپردازیم به حکایت 15 از گلستان سعدی. حکایت 15 از گلستان سعدی حاوی یک چالش اخلاقی مهم هست که خب طبق معمول سعدی با اون کلام پرنفوذ و نافذ خودش برای ما روایتش کرده و اون هم چیزی نیست جز مقاومت در برابر گرفتن پست بالای حکومتی. حالا از چه جهت این رو یک چالش اخلاقی مهم میدونه؟ از این جهت که شما اگر واقعا اپسیلونی وجدان در وجودتون باشه و یک پست بالای حکومتی داشته باشید، متوجه این موضوع هستید که مسئولیت بسیار خطیر و سنگینی دارید و حقیقتاً یک شب هم خواب راحت نخواهید داشت. این بسیار مناسب سیاستمداران امروز هست. در گذشته این یک چالش اخلاقی بود، امروز تبدیل به یک شوخی شده عملاً. سعدی میگه یکی از وزرا معزول شد و به حلقه درویشان درآمد. معزول یعنی عزل شده، کسی که در حقیقت از کار برکنار شده. میگه یکی از وزرای پادشاه، باز هم عرض میکنم اگر یک بار به محاوره میگم گلستان رو میدونم متوجه میشید، برای زیرنویس یک بار هم به محاوره میگم. یک پادشاهی بوده، بنابراین طبع ملونی دارن، طبع بالا پایین سینوسی دارن. حالا جلوتر به این مسئله اشاره میکنه. حالا یه روزی عصبی میشه و وزیر خودش رو عزل میکنه، از کار برکنار میکنه. و خب این وزیر هم که میبینه عزل شده، میره به حلقه درویشان در میاد، میره میپیونده به درویش ها و خب مفاهیم عرفانی کمی او رو به آرامش میرسونه، دستخوش تغییر میکنه تفکرش رو. برکت صحبت ایشان در او سرایت کرد و جمعیت خاطرش دست داد. برکت صحبت اینجا یعنی همون سعادت همنشینی با درویشان. میگه او از در حقیقت پست وزیر عزل شد و رفت پیوست به درویشان و این سعادت همنشینی با درویشان بهش سرایت کرد و جمعیت خاطرش دست داد. جمعیت خاطر به کسی میگن خاطر جمع که آرامش خاطر داره. میگه وقتی اومد بیرون این آدم مسئولیت پذیر با وجدانی بود. وقتی که اومد بیرون و رفت فیمابین درویش ها، کمی آرامش خاطر پیدا کرد و خب مفاهیم عرفان هم درش تاثیرگذار بود. ملک بار دیگر با وی دل خوش کرد و عمل فرمود، قبول نکرد. یه ملک این پادشاه یه روزی که دوباره سر حال بود، احساس کرد به اون نیاز داره، در حقیقت ازش دعوت کرد که برگرده و پستش رو پس بگیره و سر کار بیاد، یعنی دوباره وزیر بشه. این عمل فرمود یعنی مأمورش کرد دوباره که بلند شه بیا سر کارت و خب او قبول نکرد و گفت معزولی به نزد خردمندان به که مشغولی. گفت من همین که عزل بشم، کمی آرامش داشته باشم، از اون محیط دور بشم، برای یک خردمندی مثل من بسیار بهتر از مشغولیه. این مشغولی ایهام داره، یا مشغول به در حقیقت امر وزارت یا مشغول بودن به معنای گرفتار بودن و پریشان بودن هست. میگه من عزل باشم قربون دستت، بهتر از مشغولیه، بهتر از اینه که بیام سر این کار و خودم رو پریشان کنن. آنان که به کنج عافیت بنشستند، دندان سگ و دهان مردم بستند. این کنج عافیت هم یعنی گوشه سلامت. میگه کسی که خودش رو از این در حقیقت تنش ها دور میکنه، این گوشه سلامت رو میگیره و میشینه. اینجا منظورش اینه که به تصوف روی آورده این وزیر دیگه. کسی که این کارهای پرتنش رو رها میکنه و گوشه سلامت و کنج عزلت میشینه. دندان سگ و دهان مردم بستن. این دندان سگ کنایه از حرف بیخود مردمه. میگه این خودش رو در معرض قضاوت قرار نمیده و عملا دهن مردم برای او بسته است، آزار نمیبینه. کاغذ بدریدند و قلم بشکستند و از دست و زبان حرفگیران رستند. خب این وزیر از وزارت عزل شده بود، پیوسته بود به درویش ها و صوفیان و خب کسی که این گونه فکر میکنه، این کاغذ بدریدند و قلم بشکستن قاعدتاً یک معنای کنایی داره. این کاغذ دریدن و قلم شکستن اشاره میکنه به اینکه این دنیا با مادیاتش و هر آنچه داخلش هست رو رها کرده بود. میگه کسی که اینجوری زندگی میکنه درگیر بالا و پایین زندگی نیست، حرص و طمع نداره، آز نداره،
و دنیا رو با تمام جذابیتاش یه گوشه‌ای گذاشته، خیلی بهش توجه نداره، با اون چیزی که داره زندگی میکنه و لذت میبره. قاعدتاً از دست و زبان حرفگیران هم رسته است دیگه. حرفگیران اینجا کسانی هستند که با گوشه و کنایه و طعنه با آدم صحبت میکنن. شما وقتی در معرض دیدشون نیستی، وقتی قضاوت‌های متفاوت نمیتونن در رابطه با تو داشته باشن که آره وزیر داره برای این وزارت میکنه که جیب خودش رو پر بکنه و این حرفا، وقتی تمام این مادیات و قدرت و منصب و مکنت رو کنار میذاری، قاعدتاً دیگه دلیلی نمیمونه برای حرفگیران و کسانی که طعنه بهت میزنن که با گوش و کنایه باهات صحبت کنن. خب مخالفت کرد با پادشاه دیگه، گفت نه نمیتونم برگردم سر کار. ملک گفت، پادشاه گفت هر آینه ما را خردمندی کافی باید که تدبیر مملکت را بشاید. خردمند کافی یعنی یک انسان شایسته و لایق و درخور این کار. برمیگرده به وزیر، میگه قربون دستت، این من برای چرخوندن مملکت نیاز به یک آدم کاردان و یک آدم شایسته و لایق دارم که بیاد تدبیر امور مملکت رو به همراه من دستش بگیره. یعنی یه همچین آدمی، یک آدم خردمند مناسب این کاره. و پاسخ وزیر جذابه. گفت ای ملک، نشان خردمند کافی جز این نیست که به چنین کارها تن در ندهد. وزیر هم برمیگرده بهش میگه اگه دنبال خردمند کافی میگردی، یک انسان شایسته، لایق و کاردان و با عقل و خرد میگردی، خردمند اونیه که تن به این کارا در نده. نیاد وزیر تو بشه، نیاد این همه استرس و فشار رو تحمل بکنه و در مقام قضاوت بقیه هم قرار بگیره. این دنیا رو با تمام دارایی‌هاش رها بکنه و در آسایش حداقل زندگی بکنه. به این تنش‌ها نمیارزه این زندگی. همای بر همه مرغان از آن شرف دارد که استخوان خورد و جانور نیازارد. این همای همون مرغی است که ما میگیم همای سعادت و اتفاقا به همین دلیل هم بهش میگیم همای سعادت. میگه همای این مرغ بر بقیه مرغ‌ها بدین دلیل برتری داره و نسبت بهشون یک مرغ با شرفه و باعث میشه ما همیشه پیشوند سعادت اسم همای رو بیاریم که استخوان میخوره. از بین این همه نعمت‌ها، از اونجایی که او هم همای هم چنگال تیزی داره مثل عقاب و شاهین، اما جانور آزاری نمیکنه، نمیره جانوری رو بکشه. از بین این همه نعمت‌ها قانع هست به خوردن استخوان. این رو داره در پاسخ به همون ملک و پادشاه میگه آدمی که خردمنده نمیاد سراغ این کارا. اصلا شما این مسائل رو الان قیاس بکنید با کسی که الان وارد دنیای سیاست میشه و میخواد مقام و منصبی بگیره. یعنی به هر خفت و خاری تن در میده که فقط روی اون صندلی بشینه، که خب این در تضاد با حکمت سعدی است. سیاهگوش را پرسیدند که ملازمت صحبت شیرت به چه وجه اختیار آمد. سیاهگوش نام یک پستاندار گوشتخوار از تیره گربه‌سانان هم هست. کمی از یوزپلنگ کوچیک‌تره و روش تغذیه‌اش اینه که از پسمانده شکار شیر تغذیه میکنه. ببینید با چه دقتی انتخابش کرده. میگه از سیاهگوش پرسیدن که تو ملازمت صحبت شیرت به چه وجه اختیار آمد. بهش گفتن که تو چجوری هم صحبت و هم نشین شیر هستی، چجوری به همچین مقامی رسیدی، چجوری زندگی میکنی، دور و بر شیر میپلکی و راحت زندگی میکنی، کاریت هم نداره. گفت تا فضله صیدش میخورم و از شر دشمنان در پناه صولتش زندگانی میکنم. این فضله صید منظورش باقی مانده شکار هست. میگه من باقی مانده شکار شیر رو میخورم، تو دست و پاش نیستم، یه مقدار با فاصله ازش میستم، میذارم شکارشو بکنه، غذاشو بخوره، باقی موندهش رو من میخورم. و خب خاطر اینکه او هیبت و جلالی داره، صولت و شکوهی داره، وقتی راه میره تو جنگل کسی نزدیکش نمیشه، جرئت نمیکنه نزدیکش بشه. بنابراین من هم در سایه او همینجوری حرکت میکنم، وقتی به او کسی حمله نمیکنه من هم ایمن خواهم بود. گفتند اکنون که به ذل حمایتش در آمدی و به شکر نعمتش اقرار کردی، چرا نزدیکتر نیایی تا به حلقه خاصانت درآرد و از بندگان مخلصت شمارد؟
گفتن خب حالا که خودت پذیرفتی در ظل حمایتش هستی، ظل یعنی سایه، حالا که پذیرفتی الان در سایه حمایتش هستی، اقرار هم کردی که از نعمتش برخورداری، این شیر میره شکار میکنه تو هم از پسماندهاش میخوری، پس چرا نزدیکتر نمیای که از حلقه خاصانش باشی، از یاران و نزدیکانش باشی و او تا رو بنده مخلص خودش بشماره، خدمتگزار و صمیمی بدونه؟ خب نه، کناییست دیگه، بیان این شاه و وزیره. چی میشه که تو طمع نمی کنی که نزدیکتر شی؟ گفت از بطش او همچنان ایمن نیستم. هم بطش درسته هم بطش، اما بطش صحیح تر هست. بطش به معنای حمله کردن و یورش بردن و غضب کردن هست. میگه باشه، من درسته که در سایه حمایت شیر هستم، اما دوری و دوستی بهتره، همین فاصله رو حفظ کنم بهتره. هنوز هم ایمن نیستم از خشم او و غضب او و از حمله او. ترجیح میدم با فاصله ازش حرکت بکنم، همین میزان نعمت رو حفظ بکنم، همین مقدار عافیت رو داشته باشم، اما نزدیکتر نشم. اگر 100 سال گبر آتش فروزد، چو یک دم اندران افتد بسوزد. مهمه، گبر به معنای آتش پرست است، زرتشتی. میگه اگه یه آتش پرست، یک زرتشتی 100 سال هم آتش افروزی بکنه، آتش درست بکنه، شروع بکنه به نیایش، یعنی هر چقدر هم که تجربه داشته باشی، یک بار تو این آتش بیفته خواهد سوخت. این اشاره به همون غضب پادشاه میکنه دیگه. حالا جلوتر توضیح میده راجع به این موضوع. میگه این شکلی نگاه نکن، من هر چقدر هم خدمت به پادشاه بکنم، یه لحظه حالش خوب نباشه، بالاخره این آتیشش دامن من رو هم خواهد گرفت. افتد که ندیم حضرت سلطان را زر بیابد و باشد که سر برود. میگه اتفاق افتاده، این افتد یعنی اتفاق زیاد افتاده که ندیم حضرت سلطان، این ندیمه های پادشاه، حالا بر اثر خدمتی که میکنن سفره رنگینی هم پیدا بکنن، زر پیدا بکنن، مال و منالی هم پیدا کنن، اما پیش اومده که سرشون رو هم از دست دادن. چرا؟ چون حکما گفتند از تلون طبع پادشاهان بر حذر باید بود، که وقتی به سلامی برنجند و وقتی به دشنامی خلعت دهند و آوردند، که ظرافت بسیار هنر ندیمان است و عیب حکیمان. تلون طبع یعنی بالا پایین شدن خلق و خو. میگه حکما، آدم‌های عاقل گفتند از تلون طبع پادشاهان بر حذر باید بود، یعنی باید از این رنگ به رنگ شدن حس و حال پادشاهان که مثل موج سینوسی میمونه، یه دقیقه بالاست یه دقیقه پایین، باید آدم بر حذر باشه. اگه عاقل باشه نباید نزدیک پادشاهان بشه، که وقتی به سلامی برنجن، یه وقت میری با خلق و خوی خوب سلام احوال پرسی هم میکنی، مماشات هم میکنی، اما میرنجن، و وقتی به دشنامی خلعت دهند، یه وقتی هم هست میری ناسزا میگی حالا حالش خوبه دیگه، پادشاه امرم که امر اوست، یهو یک خلعت، یک لباس ارزشمندی بهت میده. این تلون طبعش و این رنگارنگ بودن و دگرگون شدن خلق و خوی پادشاه رو اشاره میکنه. و خب جمله بعدی یک جمله تاریخی و استثنایی است. آوردند که ظرافت بسیار هنر ندیمان است و عیب حکیمان. این ظرافت به معنای خوش طبعی هست. ببینید چقدر مسئله مهمی رو بیان کرده. میگه اون ندیم پادشاهه که باید به هر خفت و خاری تن بده، هر ناسازگاری رو بپذیره، فقط برای پادشاه خوش طبع باشه، مجیز پادشاه رو بگه و خودش رو از دایره ارزش و اعتبار بیرون ببینه، تنها مجیز پادشاه رو بگه، صرفاً برای اینکه یا سفره رنگینی داشته باشه یا جیب سنگینی. اون مخصوص ندیم پادشاهه. یک خردمند باوقار هیچ وقت واسه همچین اموراتی خودش رو سبک نمیکنه که فقط مایه سرخوشی پادشاه بشه. تو بر سر قدر خیشتن باش و وقار، بازی و ظرافت به ندیمان بگذار. جمله بسیار استثنایی است. میگه شما اگر خردمند هستی و اگر قدر و منزلت و ارزش خودت رو میدونی، اگر میخوای وقار داشته باشی کماکان، این بازی و ظرافت رو بذار برای ندیمان. اصلا نزدیک این وادی هم نشو، نزدیک کسب رضایت و مجیزگویی پادشاه و بالادستیت نشو. حالا این رو مقایسه بکنید با شرایط امروز که یک نفر سر و دست میشکونه برای نشستن روی یک میز و گوشه چشمی که بالادستی بهش داره.
کاش به مجیز گفتن برای اون بالادستی ختم میشد. گاهی منجر میشه به ظلم، به زیر دستان. امیدوارم از این پست هم لذت برده باشید. حتما کانال رو سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو هم بزنید. شبکه‌های اجتماعیمون رو هم یادتون نره. اگر قصد همیاری هم با مجموعه ما داشتید، اگر داخل ایران هستید آیدی پی و خارج از ایران میتونید از لینک پیپال استفاده بفرمایید، همیاریتون رو به ما برسونید. بسیار به ما کمک میکنه. پند سعدی رو آویزه گوشتون کنید. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.